say when she talked about killing Sarah? Sarah was equally unneeded. You could have found someplace else for her. She was very adamant on that Sarah was just a burden, that Sarah needed to be taken care of. فکر کن یه روز با حالت تهوع و سرگیجه از خواب بیدار میشی و میفهمی مادرت، همون کسی که باید پشت و پناهت باشه، تصمیم گرفته تو رو به کام مرگ بکشونه. نه فقط تو، بلکه کل خانواده تو. چه حسی بهت دست میده؟ این داستان دیان استودیه، مادری که زندگی عزیزاشو نابود کرد. اما چرا؟ اینجا کانال خودتون ماجرای شبه و امشب میخوایم ببینیم چه رازی پشت لبخند سرد این زن پنهان شده. با من همراه باشید تا این تراژدی واقعی رو قدم به قدم براتون روایت کنم. دیان استودی زنی بود که تو اواسط دهه 40 زندگیش تو شهر اسپرینگفیلد ایالت میزوری زندگی میکرد. اون اول توی بیمارستان پرستار بود و بعداً توی شرکت بیمه به عنوان منشی مشغول به کار شد. اما تو دلش هیچ آرامشی نداشت. دیان یه آدم سرد و بی احساس بود. انگار هیچ وقت از زندگی و خانواده‌اش راضی نبود. همکاراش میگفتن اون همیشه غر میزد و به نظر میرسید یه خشم پنهان تو وجودش میجوشید. اما زندگی دیان همیشه اینجوری نبود. تو اوایل دهه 80 دیان با مارک استودی آشنا شد. مارک اون موقع یه جوان پرشور بود و توی گروه موسیقی فعالیت میکرد. اونا به خاطر عشق مشترکشون به موسیقی به هم نزدیکتر شدن. تو سال 1985 دیان و مارک ازدواج کردن و زندگی مشترکشون آغاز شد. اونا یه سال بعد بچه دار شدن و یه پسر به دنیا آوردن و اسمشو گذاشتن شان. شان از اول درگیر اوتیسم بود، ولی وقتی بزرگتر شد بیماریش بیشتر خودشو نشون داد. اونا 3 دخترم بعد از شان به دنیا آوردن. سال 1988 سارا، 1991 ریچل و سال 2002 بیریانا. ریچل بچه مورد علاقه دیان بود. اونا مثل 2 رفیق با هم وقت میگذروندن. گردش میرفتن، کلیسا میرفتن و هیچ رازی بینشون نبود. دیان فقط به ریچل توجه نشون میداد. انگار هیچ بچه دیگه ای نداره. شام به خاطر اوتیسمش برای دیان بار اضافی بود. سارا با رویاهاش و بیریانا با مشکلات درس و مدرسه‌شون رو کلافه کرده بود. مارک هم بیخیال همه چی تو دنیای خودش زندگی میکرد. تا اینکه یه روز تو بهار 2012 یه اتفاق غیر منتظره زندگیشون رو زیر و رو کرد. مارک یهو حالش بد شد. هیچ کس نمیدونست چرا، اما علائم شبیه آنفولانزا بود. اون طی 4-5 روز از پا در اومد و تو همون خونه درگذشت. وقتی تیم پزشکی و 2 افسر پلیس اومدن، همه چی به ظاهر عادی بود. یه مرد بعد از علائم بیماری تو خونه از دنیا رفته بود و هیچ چیز عجیبی در کار نبود. ولی خونسردی دیان توجه پلیسا رو جلب کرد. اون به عنوان زنی که شوهرش جلوی چشش مرده زیادی بی تفاوت بود. حتی واسه جابجا شدن تو اتاق از روی جسد مارک رد می شد که این موضوع خیلی برای پلیسا عجیب بود. یکی از پزشکا متوجه شد دور دهن مارک کمی خون هست. انگار قبل از مرگ سرفه‌های شدیدی کرده بود. اما دیان با خونسردی گفت مارک مشروب زیاد می‌خورد و زندگی سالمی نداشت. پلیس و پزشکا هم زیاد پیگیر نشدن و یه مرگ عادی رو گزارش کردن. بعداً دیان با پول بیمه عمر مارک خونه‌شون رو فروخت و به یه خونه جدید و شیک‌تر نقل مکان کرد. انگار مرگ مارک براش فقط یه فرصت مالی بود. 5 ماه بعد نوبت شان رسید. حال شان هم یهو بد شد و دقیقاً مثل مارک ضعف و تهوع و سرفه‌های شدید داشت. تو سپتامبر 2012 شان هم تو خونه از دنیا رفت. وقتی پلیس و آمبولانس اومدن، همسایه‌ها دور خونه جمع شدن که ببینن چی شده. دیان با آرامش عجیبی بهشون گفت چیزی نیست، پسرم مرده. فکرشو بکن، چطور یه مادر میتونه انقدر بی‌عاطفه باشه؟ اونم نسبت به مرگ پسرش که فقط 26 سالش بود. دور دهن شان هم مثل مارک کمی خون دیده میشد. اما دیان باز هم گفت که شان مشکلات سلامتی داشته و از بچگی مریض بوده.
کادر پزشکی بررسی ساده کردن و با توجه به اصرار دیان به مرگ طبیعی پسرش تحقیقات بیشتری انجام ندادن. دیان حتی برای شان یه مراسم یادبود هم نگرفت. بیمه عمر اونم گرفت و حسابی به خودش و ریچل رسید. سارا که تازه بعد از فارغ التحصیلی از کالج برگشته بود فکر میکرد داره به یه خونه گرم برمیگرده. اما دیان و ریچل از برگشتنش اصلا خوشحال نبودن. سارا با یه عالمه بدهی دانشجویی برگشته بود و این برای دیان مثل یه بار جدید بود. 9 ماه بعد تو ژوئن 2013 حال سارا هم بد شد. علائمش عین مارک و شام بود. ولی این بار در کمال تعجب دیان سارا رو به بیمارستان برد. دکترها سریع فهمیدن که ارگانهای بدن سارا داره از کار میفته و تو آی سی یو بستریش کردن. اما اینجا دیگه یه نفر به قضیه مشکوک شد. کشیش کلیسایی که اونا خانوادگی پیشش میرفتن وقتی متوجه مرگ پشت سر همه این خانواده شد آروم نشست و به پلیس گفت به نظرش یه جای کار میلنگه. پلیس هم با بررسی‌های بیشتر متوجه شد که حق با اون کشیشه. تحقیقات رو شروع کردن و اول سراغ پرونده‌های مرگ مارک و شان رفتن. نمونه‌های بدنشون رو دوباره و دقیق‌تر بررسی کردن و فهمیدن که داخل بدن هر دو اتیلن گلیکول یا همون ضد یخ وجود داره. بعد رفتن سراغ نمونه‌گیری از سارا. آزمایش خون سارا هم نشون داد که تو بدن اونم ضد یخ وجود داره. پلیس دیانو برای بازجویی آورد. اون خیلی سعی میکرد که استرسش رو کنترل کنه اما حرفای ضد و نقیض بود. وقتی پلیس از خانواده‌اش پرسید با خونسردی گفت پسر و شوهرش مردن و دخترش هم تو آی سی یو و اصلا وضع خوبی نداره. Do you have a son as well? No, God. He stopped breathing during one of his seizures. I've just never heard of anybody dying from a seizure before. Is that pretty common? It can happen. Last year of a heart attack. He had a lot of medical issues. Did he? So, yeah. What kind of stuff did he have? Oh, he had liver problems. He was diabetic. He wouldn't quit smoking. Her kidneys were shot. She had a brain bleed. Her pancreas was acting up. Well, it's bad. Okay. I mean, she was as close to death as you could get. وقتی پلیس بهش گفت که میدونه اونا با ضد یخ مسموم شدن اول گفت که هیچی نمیدونه. بعد حرفشو عوض کرد و گفت اطلاع داشته و اونا خودخواسته ضد یخ میخوردن. ولی پلیس از راه دیگه‌ای وارد شد و خیلی راحت از دیان اعتراف گرفت. اون گفت که ماها مقدار کمی ضد یخ تو نوشابه‌هاشون میریخته. That they were drinking antifreeze because you were giving it to them. I'm a believer myself, so I understand where you're coming from on that. Now's your chance to tell us why and to show some remorse and ask for forgiveness. Not a perpetual kill. You're just stupid. I regret doing it. I really do. I've screwed up everybody. I've screwed up my whole family. پلیس برای تحقیقات بیشتر رفت سراغ خونه. تو پارکینگ چند تا بطری ضد یخ کنار قوطی‌های کوکاکولا پیدا کردن. اما چیزی که همه چیزو عوض کرد دفترچه خاطرات ریچل بود. ریچل تو اون دفترچه چیزای عجیبی نوشته بود. یه جا نوشته بود که حس عجیبی داره وقتی میدونی پدرت تا 2 ماه دیگه بیشتر زنده نیست. و عجیبتر از اون اینه که برادرت هم قراره بمیره. پلیس ریچل رو هم برد واسه بازجویی. اون اول منکر شد ولی وقتی فهمید مادرش اعتراف کرده و دفترچه هم نشونش دادن اعتراف کرد که با مادرش همکاری داشته. اون گفت تو مسمومیت‌ها دست داشته و حتی برای بیریانا خواهر کوچیکش هم برنامه داشتن. اونا حتی برای بیمه عمر سارا هم نقشه کشیده بودن و قرار بود با پولش یه سفر به فلوریدا برن. Shock. I mean, that's... Nobody expects to have somebody that they know do that. She talked about killing Sarah. Sarah was equally unneeded. You could have found someplace else for her. She was very adamant on that Sarah was just a burden, that Sarah needed to be taken care of. Bad. Why did you take her to the hospital? I didn't want another one to die in the house. And why is that?
Because houses are nasty after somebody's died in it. I get a lot of nightmares. اما سارا زنده موند، ولی با آسیب‌های مغزی و عصبی که تا آخر عمر قراره باهاش باشه. براش یه قیم دولتی پیدا شد تا مراقبش باشه. بریانا هم به سرپرستی یه خانواده دیگه سپرده شد. تو ژانویه 2016 دیان به 2 فقره قتل درجه 1 برای مرگ مارک و شان و 1 فقره حمله درجه 1 برای مسمومیت سارا گناهکار شد. اون حبس ابد بدون آزادی مشروط گرفت. ریچل هم تو مارس 2016 به 2 قتل درجه 2 و 1 حمله گناهکار شد. اونم به حبس ابد محکوم شد، ولی با آزادی مشروط بعد از 42 سال. بعد از محکومیت داستان دیان و ریچل تو زندان یه چرخش عجیبی پیدا کرد. این مادر و دختری که یه روز با هم نقشه قتل خانواده‌شون رو کشیده بودن، حالا تو زندان علیه هم شدن. دیان شروع کرد به متهم کردن ریچل. توی مصاحبه ادعا کرد که تحت فشار اعتراف کرده و بیگناهه. میگفت من فقط یه مادر بودم که میخواستم از بچه‌ها مراقبت کنم. اما ریچل بود که ضد یخ و تو نوشیدنی و میریخت. ریچل هم ساکت نمون. تو جلسات درخواست تجدید نظر علیه مادرش شهادت داد و گفت دیان منو مجبور کرد. اون ذهن منو کنترل میکرد و من فقط یه بچه بودم. این 2 نفر که یه روز با هم شریک جرم بودن، حالا هر کدوم سعی میکردن گناه و گردن اون یکی بندازن. اما چیزی عوض نشد. شواهد از جمله دفترچه خاطرات ریچل و اعترافات اولیه دیان خیلی قوی بود. هر دو تو زندان موندن، اما این دشمنی بینشون تا امروز ادامه داره. حالا سالها از اون روزای تاریک گذشته. سارا با آسیب‌های مغزی و عصبی دائمی دیگه نمیتونه درست راه بره یا حرف بزنه. بریانا که اون موقع فقط 11 سالش بود، حالا با یه خانواده جدید زندگی میکنه و سعی داره گذشته‌ش رو فراموش کنه. اما یه سوال مهم اینجا مطرحه. چی باعث میشه که یه مادر که باید مظهر عشق و محبت باشه، انقدر بیرحم بشه و روحشو به شیطان بفروشه؟ چطور یه دختر جوان مثل ریچل با مادرش همدست میشه تا خانواده‌شو نابود کنه؟ شاید جواب تو اعماق ذهن دیان و ریچل پنهان باشه، جایی که هیچ کس غیر خودشون بهش دسترسی نداره. ممنون که تا اینجا همراهمون بودی. برای حمایت از ما لطفاً ویدیو رو لایک کن و به دوستات معرفی کن. کانالم سابسکرایب کن تا داستانهای واقعی و هیجان انگیز بیشتری برات تعریف کنم. تا ماجرای بعدی تو تاریکی گم نشو.